السلام علیکم. صبح تمام شم بخیر. انشالله که یک روز خوب را سپری کنین و تمام روز شم پر از برکت و موفقیت باشه. یک دوست پرسان کردد که یگو قوم چطور در اقتدار میرسه، چطور ترقی مونه، چطور در اوج سرفخری میرسه، چطور در اوج قدرت میرسه. باز یک دوست دیگه پرسان کردد که ای طریقو فرمول، یگو ایتر راهنمایی، یگو ایتر چیز بگم که سرکل در انگلیش مگه در فارسی یا شاید دایره بگه یا گردش بگه نه. مگفتی طریقو دنه موجود است که آدم بفهمه که یک قوم چطور ترقی منه، یک قوم چطور زوال شمه یا قدری خو مخره از بال تا مپره. دیگه ما خو زیادی سو گشتم خلاصه ایتر فرمول پیدا نتونستم. البته باز در نوشته های ابن خلدون یک امت سرکل یا زرگی نخو سرکل انگلیش هم دایره رکی نبگه امتر گیر دایره اینجی فلانی چیز فلانی رقمی ساعت لیکی 1 2 3 4 نه امی رقم کدام کارا است که یک قوم را دبال مبرا بس کدام کارا است که همو قوم را همو ملت را پسکی در زمین میزنه. دیگه امی تر یک سرکل یک دایره یا یک گردش را اردو چکر مغیر نه اردو چکر مغا امی تر کی سزنی ساعت امی تر نبگرده ایر دا اردو چکر مگه. دیگه امی تر یک چیز در نوشته های ابن خلدون پیدا کردم که باز تکرار نم که انسان ناگیره یا انسان غافله یا انسان زورشی طرفی جهالت خدا نخسته زورشی زیاد طرفی لٹھی طرفی جلمبری کوشش نه که شریعتی مگفت انسان چونکه از خاک زور شده از این خاطر یک خاصیت خاک دمین انسان است. مگفت وقتی که او زور در خاک را کنجگه میرا خاک را در زور در حرکت میده او دیگو ریزه کڑلی که گیر کت خاک همونج که یک دفعه رسید دیگه اراوام شورد دنه میتا دم کڑلی ممنع. دیگه انسان خوی رقم خاصیت ها هم داره، تجسس هم داره، انسان تدبیر هم داره، انسان بسیار کارهای خوبم منه، زحمت منه، واری منه، از عقل کار میگره. لیکن بازم باوجود از که 700 سال پیش یا 700 سال پیش ابن خلدون امی سلسله را جور کرده بود یا کتاب نوشته کرده بود یا مردم را خبر کرده بود چرکی آدم مگا یک از اولین افراد جامعه شناس است. شاید قدر اگست کنته مشهور باشه لیکن بازم نام ازیر بسیار کم آدم ها میشنوه در مسئله جامعه شناسی زیاد نامی اگست کنته استفاده میشه یا گرفته میشه. دیگه بس ما گفتم امین روز امین نقل را بلدیشم کنم که عروج و زوال یک قوم یا یک جامعه یا یک ملت از نظری ابن خلدون چیز بوده. ابن خلدون چیز خیل گفته که یک قوم چی رقم بال مره، چی رقم در اوج مرسه، چی رقم در شخی موفقیت مرسه، در شخی کوی موفقیت چی رقم مرسه بس پس دوباره چی رقم سقوط منه. وجوهات چیه علل و عوامل ازو چیه که پس سقوط منه. نمبر یک شماره یک مگه اوضاعی سخت و مشکل. امی دیگه تقریبا هر انسان روزگار سخت تیر کرده، خرج خانه پورا نمشه، وسایل گشت و ششتو ندره، اولی ندره، خانه از خود شینیه، مشکلات قدره نه. هر انسان تقریبا اکثر مردم امی د عمره ازمو مردم امی چیزار تیر کرده.
مگر می اوضاع سخت و مشکل، روزگاری سخت و مشکل کستا مردم را محکم و سخت جان پیدا منا، سخت جان جور منا. امی اوضاع سخت که باشه بعد انسان هم سخت جان جور میشه. مگر یک کشور یا مملکت عموما از دستی او تر آدما بال مورا که اونا زندگی بسیار سخت و مشکل را سرخو تیر کردن. یہ دیگه تفسیر ام دی اولنا علت است که یا اولنا نکته یا که ابن خلدون مگنه و آدما که زندگی خود سختی و مشکل تیر کردن د بین زنا محنت کدو یا زحمت کشیدو، سادگی، بہادری، نظم و نسق و جذبه ایثار و قربانی بلده یک دیگه شی پیدا میشه. اما آدما که روزای سخت را، روزای مشکل را تیر کده. دویمنا نکته شسته از ابن خلدون اونا همیشه در نام عصبیت یاد کده. خود ابن خلدون یا اتحاد یا عصبیت. عصبیت همی که یک قوم یک دیگه خوره، افراد یک قوم یک دیگه خوره بسیار قدر خوش داره نه. این از روز اول ابن خلدون رو بسیار زیاد خوش داره. ممکنه از تعلیمات اسلام زیر تاثیر تعلیمات اسلام رفته باشه یا خوب سخت ابو بلیزی تاثیر کده باشه، چرا که در قرآن بسیار کلو تاکید شده که وآت ذی القربى حقه، بعض ترتیب سے گفته دیگه که والیتامی والمساکین وغیرہ وغیرہ نه. د دویمنا سال پرغوی شهادت شهید یوسفی ما د موسی کالی سے میرے بسیار تفصیل گفتم. امرو زمان ایگو کس مهربانی کده ایر د یوٹیوب اندخته د یوٹیوب استا امی آیات قرآن من فانسی حدود نبر کده دم کسی بسیار کلو تاکید کده پروردگار عالم بلی امزی اتحاد قومی. بس امی عصبیت یا اتحاد د نظری ابن خلدون بسیار مهمه و کسایی که ابن خلدون رو میخوانا مفهمه اونا مگه که عصبیت یکی از مهمترین چیز در نظری ابن خلدونه. باز ابن خلدون میرا گفته ازی پیشم قنجرشم در پیشنا پروگرام گفتم که او مگه عصبیت تعصب قبایلی نیه، بلکه برای هدف و منزل مشترک بلکه متحد شدون یک گروه، یعنی قبایلیت یا تعصب نیه عصبیت یا مو اتحاد دیگر نامی عصبیت را خود ازی اتحاد اشتا. مگر ای برای متحد شدون یک گروه، یک جمعیت و برای همکاری و کمک یک دیگه کو برای هدف و منزل مشترک متحد شدو استا، اتحاد کدو استا. یعنی اتحاد کدو بلده چیز برای همکاری و کمک قد یک دیگه کو و برای هدف و منزل مشترک. اتحاد مگه و عصبیت مگه یعنی کسایی که سازمانه قومی جوړنه مثلا آذرگی او پشتونی، بلوچی، سندھی وغیرہ وغیرہ نه اینا مگه بری تعصب نیه. اینا بلده ازی است که یک جامعه که یک گروپ چیزای مشترک داره اینا باید اتحاد کنه، اینا باید متحد شونه، اینا باید جذبه همکاری قدردگی پیدا کنه، اینا باید اهداف و منزل مشترک داشته باشه. مگر وقتی که اتحاد محکم باشه یک گروه ریزه هم میتونه که حکومت طاقتور و زورگوی را قدروی شی زده تا پرتو کنه. سیمنا نکته د قوانین یا د سلسله عروج یک قوم از طرف ابن خلدون قایم کدون اقتدار و حکومت
قائم کنونی اقتدار و حکومت توسط اتحاد و انسجام و قدرت اجتماعی یک گروه یا قوم اقتدار حاصل منا و دولت تشکیل می دیا. د آغاز زندگی و حکمرانه بسیار ساده و نزدیکی زحمت و خواری و مسئولیت است. اینی را خود تمام شموش کرده نه تازه تازه که کامیاب مشوا بابا یہ چی پٹکا ہے کہ ما برادر از اسمو بلدیشم ستاره میرم سنگی اسمو بلدیشم میرم تا کده میرم ما اینی ترنم که ما اونو ترنم یک دفعه که بودجه ده گیر شماد یک دفعه که فند ده گیر شماد بس توقنی که ما آدم چقدر بدلی مشا زیاد شموره تمام گبا بزینی خو پیش رفته بس ای مرحله مایا بخشش باشه که سری احساسات آمدم ای پیش روکی آمد مگر تازه دا آغاز کستا ہے زندگی و حکمرانہ بسیار سادہ و نزدیکی زحمت و خواری و مسئولیت و ذمہ داری است. دا اولیاء نمبر 4 چیزا کی بعد ازی تمام چیزا خوشحالی مایا آسودگی مایا وقت دولت ما کم بود صلح و امن برقرار مشا تولیدات کلو مشا تجارت کلو مشا پیسہ مایا و زندگی مردمم خوب مشا دا ظاہر انمی آخری حد موفقیت. پنجم آسودگی قرار خوی حاکمارا بدل منا ای پنجم نیشه آسودگی مگا قرار خوی حاکمارا بدل منا این تجربه در این تمام شما امی دمی غیتا که مور شما هسته مور شما وش کده که مبتی کی رسال اقتدار میری ام بچارگو کی وسیله نداشتی تا دا سریکار خو بوره امونا کی پیسه یک خوازه دا مرتکه خوازه وردت پیش خنش لگندت پیسه هم زور دادنه میتنیست خنش نجار الماری جوردت پیسه نجار دادنه میتنیست امونا کی در روزای انتخابات یک بسکوت خرچ کدت خیمه مایمه وردت خانات منات وردت پیسه هم زنار دادنه میتنیست یا اینمزینجی مگه در نظر ابن خلدون اصل نکته نزدینجی شروع مشه نسلی جدید یا نسل نو او سختیا و مشکلات را نمینگرنه که پدرای زنادی ده که کلانای زنادی ده اقتدار دولت پیسه و آسایش ها از اول بریز نسل نو موجود بوده اینا دمزو کلان شدن د آسایش د اقتدار د پیسه د سہولت ها اینا کلان شدن ازی خاطر بس بین ازی نسل نو خواری زحمت سادگی قربانی و ایثار و یک جهتی انسجام همبستگی تعاونی باهمی کمتر شده موره. ششمنا نکته چیه که از خاطر اینزی چیزا بین مردم و حاکما فاصله زیاد مشه درز پیدا مشه دوری پیدا مشه طبقه حاکم برای آسایش و برقراری اقتدار خو کلوتر وسائل میں خوایا اول نشاو خو نداشت اول یک وسیله سفر نداشت یا لیکسته وسایل چیزا که دگیر شمده ازو قدم خوبتر میں خوایا ازو قدم گاجی سر رخشا سفر مکد یا لیکس طرف حکومت پراڈو ہمدا وہ کوشش نہ کی از پراڈو قدم خوبتر چیز دگیر شبایا ازی خاطر مالیہ یا ٹیکس نہیں ٹیکس و دیگر چیزارا کلو گران منا ہم ٹیکس زیاد منا ہم مسلم حکومت پاکستان علی
پٹرول زیاد منا، ہم برق زیاد گران منا، پٹرول گران منا، ہم گیس را گران منا، مواد خوراکر گران منا. بخاطر ازی کی اینا عائداد ازنا، کمائی ازنا، درآمد ازنا کلوتر شنا و آسایش خودون ازنا زیادتر شنا. اینال تبدیلی میا دیگه بعد از آسایش دنا سیدیوم تبدیلی میا. بلی مردم قدزی کارای خو بس گرنگی جور منا. نتیجهش چی میشه؟ وابستگی و حمایت مردم کمتر میشه. این دینال درو طرف سرشوگیره یه دوباره. دا عروج رسیده بود، اقتدار دا دیش شمده بود. دا ولا اقتدار بسیار برخورد خوب بود. هر کس مرد خنیش فاتحه مرفت، هر کس ناجور مشد خنیشی پرسان چی مرفت. از پاس تو مکدی که خنی غریبار رضا وکیل ندهی خنی سرمایه دارا خودون چی مرد فاتحه. اگه غریب مرده لا رضا وکیل فلانی مرده خبرش ده نه امون چی خود خبر سنو یک فاتحه بیدی بگی ما دا پارلیمنت بگی ما دا اسمبلی. اینی برخورده کست فقط صاف فهمیده میشه که آدم را طرف زوال مبره، جامعه را طرف زوال مبره، طرفی تاتروم مبره. نمرافت چیز مگه امی عصبیت کی اتحاد نمگه، امی یک جهتی قومی، امی محبت قومی، امی اتحاد قومی اینمی مگه کمزور میشه، اینمی رو مگه ضعیف میشه. وقتی که بین مردم اعتماد باهمی و اهداف و مقاصد اجتماعی ضعیف میشه، کمزور میشه، باز قوت داخلی دولت یا حکومت هم کم میشه. چرا مردم کی طرفدار چی نبود، مردم کی پشتون چی نبود. این شما وش کردین دیگه نه. امی فارم 47 کی گفته میشه اگر مردم پشت امزی مردم هم بود امینا که قص پټکا منه که خدزمو فارم 47 شده. اگر مردم پشت امزنا بود امینا دل مردم را میگرفت و دل مردم را تر اول دفعه تا کامیاب شد. فقط خواو دید که ما را پتیشنو، فقط خواو دید که بله موٹر میں بیرق بھی لگا. فقط یہ چیزا بجائے ازی کی امو وعده های کی پیش از اقتدار کده بود، امو وعده های کی پیش از رسیدو د پارلیمنت کده بود، امو وعده ها را بلیش عمل مکد، مردم را خدمت مکد. بعضی کسا کم اصل دیگه نه، ایت خوبی نداره، ایت خوبی نداره، فقط تمام خوبیش ده زبون چه ده عمل چه ایت خوبی نیا. بعضی غیر که قوت داخلی ازی حکومت یا اقتدار ازی مردم ضعیف میشه، کمزور میشه. از برو دیگه قوما از برو متحد و منسجم و محکم پیدا میشه که حکومت ضعیف و کمزور شده زنا را شکست ده، خودش سر اقتدار باید اقتدار را از گیر از یا قبضه کنه. بسیار خوبصورت اگر این فرمول بگیم یا فرمولا بگیم نه، بسیار خوبصورت جور کده ابن خلدون. هفت نیم صد سال پیش ای که مردم ناگیره، ای که مردم دغه میشه نمیشه، مردم هر کس هم عیاشیای خود خویه نه، اون یا گپ جدایه. پس امو دایره یا امو گردش ابن خلدون اینی رقم جور میشه که اوضاع مشکل اثر نو تکرار نو بریشم. اول اوضاع مشکل، دویم چه اقتدار، سوم چه رهبری و کلانی، چهارم چه خوشحالی، پنجم چه آسایش، ششم چه ضعیف شدونی قوت اجتماعی نال درو پس کی مورد، هفتم چه ضعیف شدونی حکومت و آخر چه زوال قدری کو تا پریدو کی موری بری خوش کده. امو بالکل یک دفعه نه دا دفعه خوش کده کسای کی دا خنه خو دنا کچالو پختنه میکنه نه. از دکان آلو والا یک دڑی آلو می خرید، پورا خاندان تا سه ماس پیش دکان سبزی تیر نہ شد کہ پیسې آلو نه خای. وقتی پیسې د گیر شمات خدا نجات دې چیز جوړ شد، چیز جوړ شد، کوم چیز کار شد زوال از خود چمات. دوباره که د خدمت مردم امات مردم قلقه د سینې شد، مردم توف کد درویش نه. باز دوباره تاریخ خود یک سرکل یا یک دایره یا یک گردش یا یک چکری
نو سفر خوره ادامه میده. این دفعه ناصر اقتدارم ده نه. گبی بسیار حیرت انگیز خویی است که ابن خلدون حکومت و اقتدار را به طور کسی یگو بادشاه وری سیل نکده، بلکه اونا اقتصاد، معیشت، اکنومکس، ٹیکس، مالیہ، محنت، سرمایہ یا دولت، زندگی شہری، روان شناسی انسانی یا انسانی نفسیات و نیروی سیاسی را اینی تمام را یک خدیگیشی جلغه کده، کوشش کده که عروج و زوال یک حکومت یا دولت را هم خودشی بفهمه، هم بلده نسلای آینده بلده از موشمو بفهمانه. همزی خاطر بعضی دانشمندا ابن خلدون را یک مفکر ابتدایی جامعه شناسی هم میشناسه. دوستا امروز هم که است بعض از تصادف دیگه خواری قدر کدوم مطلب از دیگو دیگه کسی تر فرمول پیدا نشد، همی فرمول را، همی فارمولا را، همی ترتیب را، همی ترتیبی عروج را که دا عروج چطور مرسی باز کدام کارا میشه که پس دا زوال مرسی. همی ترتیب را ما صرف دا نوشته های ابن خلدون پیدا کدم، ازی خاطر همی رو بلدیشم نقل کدم دیگه. از ابن خلدون نقل دن یک دوست بگو تو چیز دیده دا ابن خلدون تمام روز ابن خلدون کده رهی دیگه نقل دن از ابن خلدون اگر نه نقل کدوشی فایده داره بلده بیخی فایده داره نه. یک انسان که هفتنیم 100 سال پیش هیچ چیزار نوشته کده پیشنگویی کده مو شما باید بریز مو شما کده دیگه نه. بعضم اگر دوستا از کلو برنامه های ابن خلدون دیخشده دیگه از ابن خلدون نقل ننم. سلامت بشین، نقلای زندگی کلوه، مشکلات زندگی کلوه، خوبیای زندگی کلوه. امیدوارم در هر جایی که هستین سرشون بلند باشه، سرفراز بشین. خدا حافظ شما.